بخش 22 از داستان شاهنامه به ترتیب. نیاکان پادکست. 3 پسر فریدون همونطوری که باید در مراسم خواستگاری حاضر شدن، ولی شاه یمن سرو دلش راضی نبود که دخترانش از پیشش برن. پس یک نیرنگی به کار برد و اون نیرنگ کارساز نبود. یعنی در واقع میخواست پسران فریدون رو بی خرد نشون بده، یه جورایی زایه‌شون کنه که دقیقاً برعکس شد و دختران شاه یمن از این کار پدرشون خجالت زده شد. سرو هم که میبینه اوضاع اینطوری بهشون آفرین میگه و بله رو بهشون میده و دختر بزرگتر رو به پسر بزرگتر، دختر وسطی به پسر وسطی و دختر کوچیکتر رو به پسر کوچیکتر داد. دختران زیباروی با آوازی آرام راهی کاخشون شدن و شاه یمن دستور داد که جشنی برپا بشه. دامادها به یاد و سلامتی شاه یمن می نوشیدن و جایی که می بر خرد چیره شد و جایی که خواب به چشمان اومد، شاه یمن دستور داد حوضی از گلاب آماده کنند و جای خوابی در باغ گلفشان. اما سرور تازیان به دنبال راه چاره‌ای بود. پس از گلستان کاخ بیرون زد و به دنبال جادوگری رفت. شاه افسونگران با جادویی سرما و باد شدیدی درست کرد که جان فرزندان فریدون رو بگیره. چنان همه جا سرد شد که صحرا یخ زد و زاغ توان پرواز کردن نداشت. پسران فریدون از سرمای شدید از خواب بیدار شدند و با فر ایزدی و افسونگری شاهان و دلاوری این طلسم رو باطل کردن. خورشید که از پشت کوه سیاه طلوع کرد، سرو جادوگر به سراغ داماداش رفت به امید اینکه زنده نباشند، ولی دید که صحیح و سالم و با شکوه بر تخت نشستن. اینجا بود که فهمید افسونگری دیگه به کارش نمیاد و نمیتونه با تقدیر بجنگه. پس جشن با شکوهی برگزار کرد و بزرگان رو دعوت. در گنجها رو باز کرد و 3 دختر زیباش رو که تا حالا رنجی نکشیده بودن رو به پسران فریدون سپرد. سرو شاه تازی با خشم به خودش میگه که من چرا با فریدون بدم؟ فریدون با من بدی نکرده و بدی از خود من. و میگه کسی که دختر داره اخترش روشن نیست و بدبخته. یعنی این ناراحتی و این خشمو برمیگردونه به دختر داشتنش. ولی بلند چیز دیگه‌ای به موبدا میگه طبق خاصه خودم دخترانم که نور چشمانم هستن رو بهشون دادم. امیدوارم که مثل چشمانشون ازشون مراقبت کنن و زاری کنان از دخترانش خداحافظی میکنه و دخترانم پشت شتر به سمت ایران حرکت میکنه. اینجا مشخص میشه این پدر به دختر داشتنش راضی نیست و به خاطر خودخواهی خودش بوده که نمیخواسته این دختران از پیشش برن. و اینجا فردوسی میگه اگه فرزندی داری که دارای فر و شکوهمند هستش، چه دختر باشه چه پسر عزیز است. برگردیم سر داستان. فریدون از اومدن فرزندانش با خبر میشه و چون دلش میخواست اونا رو امتحان کنه بلا فاصله به سمتشون، اما نه به صورت عادی. اگر یادتون باشه فریدون افسونگری بلد. پس در بخش بعدی آزمون پسران فریدون. به پادکست نیاکان خوش اومدید. نیاکان